زواجرو نمیتونم بریش کو بیام سر تاوی چموه من نمیدونی خبری بیا جاسي خطو خلاص خلاص عملوا قصة حسينا خاصة كنو يخاج راح بشنو الروزة يا عم لا بديش خاصة ببناي براحتها بالروزة امرأة ماشي سفال بأمرأة لا دا شوي لا شديد ها لا شديد تبغي أمرأة أبناء ساعتها شو شاده بینه این بچردی نه آشیان يا خو جات دي نادي ما یه دیگه بده جاز زنی کار بعد ها بس اون داد و ما استران ردی و ما يقبل قرار بشاين الدين الدراع قابدو يا درخت درخت چند تازه ده چند تازه درخت نو جو بقيت جو زي ما قلنا بعض ليش الدراع هنا بعض راسه كنين هذا مدرسة اللي نيتو عمرنا استعمل تبعدي لا مو تشي بقيت خليني تاسكني تزاوم يا جيلو امرأة ماشي این برای سفال برو ها على يوم رمي شو السوفان ما راح غيره سفال خو من میگه بیا گم اصلا نه نه غیر درختش میست بودم كو باقي قلت هذا ما تجير ده كو بزي بخبره ما سفال برو وانا خرابين بجي كو برای باقي شوي دراب شو دي ميقنا شو تسوي الكاركن نشي شو ولا ما كنت بوش ما عادي ما بخبره سفال برو رز يا ما هينه روز روما كو انا رود ما سوى انا اول برای ما سفال من داشته راست کنی لا دیگر تشكيلي طبعا مو تشي بقي بقى ان شاء الله كده ما عادي عملا بدي أسخر قرار من هيك كاشني ما روز باش شو عم نخاطرين برای ما سفال بدم برو فضايني اللي قطع خمسة تو اینه گل نون پوتن لا خیلی رازی نونه بیرن برای ما یا سه تا سفال برو سیده شوی لا میگم شو تیتا یو الكاركن يقول اللي تعمل ما ينشون بس كده ما دول راسك شيء شو بقى راسك هاو طيب بدأت اللي بيس خبري سهل بدأت يجي بيس سنة شو ما حلو هاي بلاد سنتين سهم هاي هذا سنة شد آه آن بیمو کتم نقد درخت اون درخت ها درخت رو بس اینو یه چند تا درخت رو ولی مطالعه نکردی من نگفتم با درخت ها بکاری ما خب 50 تا کاشتیم هم چهار تا بخوریم بتاییم دوستی کنی سیتی کار کنی اینه که تامو داشته بزنم همین خیلی هر این ما هذا میگردی كنا بخير شوال بسونه نی چرا سیکوچنه البته جرونش که تریز بسونه گیرسونه ما آنجا بودی دیگه ببین میتونم دیگه درخت رو میذارم دیگه بعد درخت این بینای ما لا لا يقول درخت شو ذاك اللي قلنا باي تا باي درخت شو ناورو دیگه بعد بکاریشون نیست چهار تا و ایمات سه تا نشون دی لا لا هو كل درو ده باغداری و بیا باغداری درو ده شنو بعد درخت که 20 درصد دیگه بعد درخت بکاری البته برای بشون میتونیم نه توزی ها میتونم ها ناملو
تمام سخاب راستی کار کنیم با باز چیزا برام رو میشه کار خودت خوش بروی ما خمونه بیکاره خمونه زاد ما جیم دای گیر نو ایمان کنه در یواش یواش درست یواش یواش او تو چه داره داره یه خام پروانه ساده که من باز 50 60 درصد کار پیشرفت شده بود بیا ما تو نه با تموز نه با کیاس بیا ما تو چه می‌کردی تو مالی میخواد با کامل استری با سو کار خودتون انجام بده شرم یا نایما حقیقی نو تو باید کنه بالایی من گاز می‌کنی پس یعنی تا گرمه برای دنبال گازه دنبال گاز پرانه مزارش آورده استان ناش میگه که با اینترنتی با ساعت نامشی اینترنت اینا خط پیرن همه چی همون چیزی که بسته سایت ها کردن بسته گیفت بیا ما تو بیا نه همه بسته مولا زیت همه بسته این قیچه گیسته اینجا نبشون بلیش که تموز دست مریه دا باش بره خودش که میخوام عادی باش بره بله از شرینه واسه ابوی خودتون راست کنه درخت باش بشونه شرم یا اینو نامو اون باید برای تموز اینجا باش بره ما سایت بسته همیشه خوب برده تایید گازه تو با سایت ها کردن بسته اینترنت خطی و تماس هم خدای اشتراحات زنجیر اشتراحات طول هشت برای خواب رو تو راست کرد بیاری بشی باب گرد نیستی کنن همین دو کنن میشه که نیخواه باش بره که از اون به اون یک شبی میمونه نه هر روز دا خسته بودیم وقت نیمو باش من ریخا نابود تو کنه پیمایی سنه کمک میداد تو راست شدی خب باش دیدیم تو با همون باش خب به اون یه طوری رفتاری کنه مثلا تمروز بعد قاری 3 سال 4 سال که باید چی مثلا از این چند سال همین ساختمونه ده بردیم اصلا به اون یه طوری رفتاری کنه انگار تمروز بعد مردم ایمانه بونه پیا اصلا سر نمیخوام پشت تمروز برام ولی اینو هم به اون دیشی گفت آیا باید با خودشی اگر خود نه من تمروز باشه بگو تو به مادی مرا باش میگم باش بره از صادری خیلی بری ایگه صادر موری ای خیلی چند سال باید چی خدا تمروز زحمت ها ایما چشیری بوی تلوما مریمو پیما گو زمانه خب این ایشا دیشی گو ایشا ایری دیشی گو تمروز اون بس با قرآن تمروز رو بیشتری خواه خاصه نبیل کن عمل کنی اما خاصه نبیل کن با عمل کنی آرانزا بس من خبر به نای سوخال بری ایش که با اوگینی خواهش کن باش اصلا ایت نوبری خوبی رباشی رو خواهیسا حاضر نیو برو ولی صدا خوبی رباش ما ندید مره ما بیت که اینو نداری تمروز پیدا تو اگر تمروز بعد باش موافق بودی الان به اون میرم حالا چشار نشه سرنی با اون وقتی دیگه تو پروژه نیستی هم اون خب حالا چی نشه سرنی به باخمون باشی رو الانم مدوری باش بره اما اول بال مگین میشه باشه با من نه پس میرانسی ولی ایشا خیلی دیشی گو اشار چطوره؟ اشار چطوره بس؟ خب باشه با من تمروز تی بستی اولیش بابا نوره ما یه نموشی بگی معه هیچ خیلی بس چرا میخوام راه داشتم واسه اون باکلون برم همه چه بس؟ اساس از داره دومی حالا همه موقع شده زانی و زمان از کنیم برام دانشگاه زایت توصیل قروانی و بینیم ما یا برم بلش کن خط نابره خاطر ندارم ها خط نابره بستا با چی رای باز عادی ادی 300 تا رو هم بیا از آف میام بشکنه شو از آخر ماشا رو شو بستا نه ما تصمیم دارم تیم پام باشه باز تا شیان ما این بس دیگه رو تموم کنیم برای اصحاب مسجد چیرین هر روز تا برای من که چه چیزی میتونه پا میره باید کنی گم یه بیا بیا یه اینه کو بیا تو بیا تو ما هو زاتا کاری زاتا بعد اخیری ظاهر بچه رو تنیس دیگه گشتی فهم بلش کن من بلش کن این خبره کسی نره هر اشان میمونه زاتا خافمو داریم بود باید ما خاک چی؟ همون زاتا هر خافمو ما رو باش داریم انا انا خبره خليني نشتغل زاتا خافمو داریم شو هم شيء يقول مقايسه خوش تعمل شيء ما بدي اسباب هم شيء كان صار من نموتم ما تبيني
انا من خذ زابو برا نه پای دیشی گو لا دیگه خمو کار داریم داد ما گیرم و داد دیگه کار خودتون انجام بدید تعمل سقای سندی باشه تو ساختونه برای اون سیتو استایی رو چه سیتو اون دیگه مادی مرا با ما دا اینا هر وقت توش بنش نه توش نه هر وقت بنش نه همونو توش خاص برای ما رکی بشه همیسی خبره همیسی به تو به ما تو انا عم بصير شو عم يروح مثلا يقوم واصل شو شيء بدنا نروح بدنا ازي بعد سيخ ما شاف قاعد يخطوا اولويات اولي مخو انا يسوي رنباش به حضرت باش اصلا احتیاجی هم بهشان نداری ولی در ری هم بتونی کنه سعی که مثلا نیت مثلا شا زحمت چشو اون سی شا ایدن ایتل زامدی اجل خود مخالفتی الان تموزم بس خشت نبر سوپال بزنه بوی خشت ناب چی باشه حالا شاخ نه رفتین با کار جای بیا نایی ام بوری بنایی یه تا درخت بیا خشت نای دشوندش مخالفتی چیدی با پوشش پورت نمی‌کنه مخالفت ما از این ما الان در دوران سکرم در این زندگی خما سنج زندگی خما دمسینه در کاری ایشان دارم درو که دیگه دیندار در بعدیار بود نه فتش آریا بکنی ای بیلخ با نه آقا تو خیابان روانی بی نه تو تا درختی خواب شده دو تا درخت خشت نام که اسمش شد الان نرش با تمرز برای تمرز واسه خشت نام سکر برای پیکا باش یه خصمی باش صحبت کنی خوبه نمیشه دام داد که بکنی برای پیکا باش برای زیست خیلی نادان انا خمیرندو تماس با مزاحمت بشی تماس سوپال خوبه نیخواب داری اولا خ سوپال بنده نیخواب بس هم داری رزه میکنی میگه راو در ری همه تو میکنم کاری تو بجری خیلی بجری سیسه سعی چه در تو خردم ما الان چه مثلا تمرز مثلا یه بیایم با موسی اوسی شانس ایتر خدمت مثلا همیشه این تو ادبیات آریا خدا وقت شریش خود نبینم اشکات تو عزیزم وقتی که بریک پورت بالکی تا شیوانه بگیری خواب نه خب مثل اینو بیرو امر تمرسی درو مثل اینو بیرو ایگو چه بیرو ناریتی تا اینو اصلا هم دشو شده رو وردن و تا هم ریبونه پایت بگو ها باید تمرس بره هایتی با تمرس خوردی خواب هیدا بای نه تمرس نی کار بیادتونی تمرس نیخوام مثل خاص باید دستشوی کار کنه زن بسا چی باش سوپاله را خوبه کاجایی دنه ایو چه خاص خارج کنه الان خام سوال ماشی بود رو باز بیا بخ نباتی آیا یا چی نشه نی دنی آسو میگه هماره ایمان تمرس با نه زنده اجرا کار مو سمیرا روچه سمیرا دی سی خود رو اون زنده اجرا کار داشته موسی بهتر همون سمیرا مختزی ها نه سلطان خدا سمیرا هوا چوره نه با کاری ناشو کار سمی آسان باتو ولی ایسا چی بینا ایشا فقط سی خود ایره ایگو کار خوب زلو بره آیا بای نه اون روز داد اومده ای که ایدو نی باش ساکی بده کار بو بای بس چی آقا انا چی من میره جلو ایگای به تست آورد ده ماشی ورد اویتن اصلا نه اون باش بس کنی نه انا میگم بخوای برای نه جات اخش رو نه حالا هم سی رفت و اسلام می اومده می من برام کو انا اسلام نه نیو هم سال زاست اون باشه شوی میشه در زنده در واسه تا پیار جهانو کشو من چی خبره رئیسیته بعد بدن رئیس دیگه میگم سویا خطا چی دو تو با تماس باید جایی رسیم شدی باش الان برای شما سوپار خالی نه باید تا زنده خب ای گفتین ما همون 50 تا درخت بود نشون میداد این 4 تا درخت اون دیگه میتون تو عادشون دیگه نه دیگه بعد اون باشه اون خونه است درختی شفت چند تا هذا تو شجوری که من دقیقه درخت بکوز یه تا مردم هزینه رفت وطن گازار کنه قبل این درخت اینجا تا هر دیگه کوی نان است تماس از دیگه کنه کا مرد بر رواندی ایگو اصلا تیگوی مردم داره بره؟ چی سالت رو بادا؟ چیه اینی مردم؟ تنی خواهید تمویه که اون چی بگیره؟ کبرد شما چی برو باش تمویه برد
هدف چه چیزی جانا. هستم نه یکی باش بشینه تابع امروز با موضوع زندگی کردی از اون تا از زیر و تا از اون میزون درد اوی. ما اینه را من میگم این رفت ادب کرد مثلا ادله کیه زهادی مولی جری ایرو من همون چی که این است با مادر ریکنی اما مثلا اشتهات تنخمالی شهاد زنجی چکن تیپ بسونه آمده مثلا یکی ما چی که خدمت تموم بحث یه سال من هستم یه بحثی که خوش تصمیم شد جلو آیا یه سال است چه موافق بیرون باش این شهادی تونه زود نمیبی در اقادر رفت و ناش من اقادر تشکیلی و اما زن من بعد اینو این من جیردانگی نه با درست کنیم اون فلان بهمان نه پای ما چه برای با دولت نه ایگه ایشان فقط کار تو سیت مهمه بیشتر چه نوبت برسی همه تخت غیر اگه آروز داد و گیر دای وقت باشه شاید درخت ده باشه واسون همه کار انجام میدم میگه من میرم ولی یه خورده ادله کنی خیلی ادله کنی اون انگار نام ندی انگار ما از گیریم یعنی سعی موقع باز بدونی دبر از دیگه ما چه از دیگه بسم الله الرحمن الرحیم میکنه یه چرا شدیم همه معلوم یه بود کمکه هم باشه دوی هر کاری داشته بی ایشان هر روز ایشان اینگو هر روز یه کار داشت کار ایشان خود تمومی نه اما دوی نیمان نسازیم خدمت یا جیده ایمان سیه میو آروز چه اون رو هر بجاش یه بجاشی وقتی ما آینه چه سری انسان بگو باز پس دوش کنیم آینه دوش بریم اینه باز روز بجوردیم تایسو شروعش با بزنیم چی میگی ما هیچ انسان نمیبینه تا حالا هزار کار دار یک کار دار آیا تو خود مدرسی آیا مخیلون مرکزشون دستشون اما دنی خواست تماشید الان خرد شده اینجا سیخ تو خوه ایت خانه درست کنیم ایت با خانه تمویل سیخ تو خوه تای رئیس خونه دارید چه بکنیم برو باید درخت ده ای تو چه شب میاری درختی طارقی بس یارمونه ما تفیدو بی تاپوزی درختی کول فتاقو زهادی که بشون من سیتر درخت ما 10 تا درمشون دیم پناه تا نشونیم داخل دنده درخت زهادی که بشون زهاد ليش تاسي بسي قوش كني ويني یکی بیاره طبعا جیر بیاره اون خوب چه دنده درخت زیباش خواهم ما تموله زهاد صبح یه ماشی پرچه بیاوی هی دامه گادره دیگه بشونی یه چی 10 تا 10 تا هی بشونی ما خلو 50 تا نشون دی سیتسن مچپ شده مچپ شده تا خود رو دومه مچپ چپیشه اونش رو آدمه ايش تاخذ ازامش ولی باشه دیگه ولی چیزی که ما بود بشه بزنیم نه میگیره İçinden de içinden taşlardı beş. ليش كو Sen geldi. Hadi buradım. Buradım böyle dikter şeyleri. Bu çok şahane. Merhaba ben. Bu aşağı sandviç var diyor. Ne zaman diyor? Düşünsene savaş var.
بیا پاش من هر طرفش بدیم ايش كده تمام رام مع تعاملس بالا خالي كنو در این با بچه شو بره نی خبری بیش که ما خود کار داریم یه داشتن کار در دستی داریم زمان یا گیری دیگه زی کارتون انجام بدیم بیش که جمع تا یه سالی میذارم اینو بشه دیگه نه دیگه بیا این سایه اون اوسی اوش دیگه دیگه برات پای سری بندی جو شو دومتر شو دومتر شو دومتر تنجدي خ شو دومه بعد لا والله هذا بني هاي تيجون دون ده ده راسي ده كار راسي گیری دار راستی کنی تا واسه چند بولو چون روی گابندی مردم و سیزم اسم رو برداشت الان هر روز مرا کنی برز دوشکار لازم اسم تموم میکنی دوشکار بیاد بیا آنه دوش بده برز دنبال اون مزارز گاز ساختمون بودویی زرزش هم یه ناری اینترنت ها قطعه چه بابوی کافیه ثبت نامش کنی که 5 دقیقه کار نهاری هر روز نخطه یک ساعت دو ساعت خطه هر رو خط لازمه سرش برم اون مدو شاید ها نازی جزون بایم او با خیلی میرون با چه نیست خواهی کنیم اومدی برو با تماس که نداره خشته ولی نداره نه اون هزار تا کار ما خمودونی خیلی تا درخت بشونی خیلی چه کنی گی نداره خشته نداره چی باشو سوپالی لیدراره چی باشی چی نه نیست نه مرا ایده ما بشینی تقریبا ما نمیکنیم ما خمو کار نداره تا کار داریم خو روز اون بحث هم باشا دا هم زحمت چشی سی نه شا صبح داد و میرو که پشت چی کنی یه سال دو سال میری چی کنی کو کار کردن تونه تا درخت تو بشون شو خیلی چه کنی خیلی قدم استاد داری آهنه دیگه دوش بده بریم دوباره مزاد گازش ساختمون بلویش این همش هست فقط هی جوری بود چه درانه و بودش این همش هست اما دست خوشش تو آبو بعد من نمیدونم چی نمیکنی مویقه الان ده یاره همین زنه نه به داخل با بیام یعنی تاکسی خواستم برای اما ایسی کاراش میره چی بینم بی قضا خبره کن شما فقط ایگو سی خمو فقط کار خمو پیش بره همون تعمل زن بسه ایگو مثلا میخواستم بشنفم میخواستم باور کنم گیتی دیگه فقط ایگو خمو ایما ایگو تو نمی آسان یک سی تعمل داخل بده تا تعمل ده تصمیم شوی جفته اما ده ترش کنم من مجبورم ده باش برو بابا دوستا دارم اون بیار کنم یه جوری باسی چه بس بشه نه آن زیاد هستن ریشه نه باید براتون میاره سعی بشش ای ببرا با آیا برای چه هر رو درخت والا با قرآن ایما ایره زیش باغ درونه گاب درونه اله
این گاونده اینو زنده دولت اینه خلا شخصی که هر کسی خود هر کاری خواه بکنه دولت یا اگه باید درخت بکاری باید بکاری اگه مکاری باید نکاری هیچ که واسه خوش کنه درخت بکاری راستی که وام بره تا مردم گاب سونه وام میگه پروانه تا برس واسه بتوان پروانه تا تکمیلش که ساختمون تا تکمیلش که گاونده تا تکمیل که پروانه تا سنت بزنن خود بتوان بس کوزیا اینا حالا نبوه اول آمریکا و تا بودید این مجرد از امریکا حتی که بامو این اشکال تا مشکل تا بره تمام یارش ده کاستی خونه نمیدونم تا درختی خیلی چه کنید دچه جوری دیه مدی گونی خبره کویگان یه چیزهای جوری بو مکان چه کاری نه کار کات داره میگه باید ما خمو هزار تا کار داریم نه ایدون فقط کار خمو همون تموز سیگه و باور میشه الان تموز اون بس خشتنا ری با گلی خمدی بره خب بشه میره چی؟ جا خود اهمیتش بره دیگه این سنلی چند سی خونواده بیرون یعنی دو خونواده موسی پشت من تا این با اوتر رفتار کنه چه سخشه یکی بسنه منه ها ها بتانا مبرد بیتری جیری زنه شو جیری آنها با میای؟ ها؟ باوریم بای بود خوشت نای. اینو خیلی با کوچه فقط سیخم. سیخ آسان مر رو وادی. راز زنده خم از راکار درست کنم. کوبرا بیا بتا باید بریم با بود بیا. بیا بیامش. بیامش. بیامش کافو خوشیانش بیا. بذار کنار جامعه کنار مطر بشون میرم برش نو برش او تا برا باش تماس تو پاله خالی کنه اینو بشونم برام با تمومه من نمیدونی خبری برش من او تا بیا بیچاره بیا برام بیچاره بیا برام برش من او تا بیا بیچاره بیا برام بیارش بیا سیکو سیکو بیچاره بیا خواه خود بیا باش بیا ها خواهی کن بیچاره بیا مایکو بیا بیچاره الان برو اون نی خبره دو بیچاره تا خواهی دیدم نی خواستم بری کوبایی بیاو این راه من ادرار من بره یا باد نیخوام بس بیاید زنگ نیستم من ادرار خود بیا واپس در تا بریم تا بیام باید آیان برو باید خالی تیم نه همون جهاد ایگو گابندی و درختونی خدرخت این واسه دل شده ده سری درختی خواهی شو آخه داری هر چی جیری درخت هم تازه خود جیری
Derdi derdi nasıl derdi? Derdi dum. Sevmeli de tupi sekin, de tupi sekin. İteri şu. Derdi da. باید شو تو؟ Derdi da şu fatma müsaade. Derdi da tamam, fark et abi. Bitir. Nasıl bitiyor? Oy tamam dur asla. Ha bu şu. Dobra. Altın. Tamam sen peda سه خیلی بزرگ خیلی تکی داله شوری شوری خبره گمره با چمونه سلام باشم باشه همون سه خوش میاد و آیا هنوز خواهدش برای من همون سیتری که مشتوچه یا هنوز که باشه یکی نیمه اما با بچه خیلی داد رای باش میشه حتی من چیشی بود دادی رفتی لبس اورده بود تو آن رو بود جهاد اومد دفعه قبلی گفتین اون وضعیت دفعه قبلی گفتین پیر نیست اون طرح بومه چه من میگم چه خبره بود تماش بود اتم گوشه نیم نشون داد و گیر بس اینه وای بنشون بین من و یه قان رو برات زایی اون خارج شده خیلی وجود ما خونه اون رو مش مختلف هیچی نیست که قد چوشی تمام است شیرمان است باشه همون زن بسته وقت میشه تمام سری بود که مچه کی دو ات کونی ده تو در خونه منی ان ایشان هر یگو با دیدی میگی هر سفر تا ما من از این رو یه داده یا چی موزه یه راست کنی یه تکمیل کنی چه همون چی میگه بزاوسه بسوری بوسو با دیدی تمام دیگه نه هر بارم از بیرون یه بهونه وارد چه با تمرس ندیم ما با تماس دید بعد تماس در بای ما نبیشه امینه چی خودتون سیک آریا نبیه الان من چه خواست بره مقصر من آریا من بیا برای درخت میکنم بسش که باش درخت ما ندیم مرا درخت کار داری درخت اون تو داره این بکاش اومدی که باش بره انا ندیم مرا اون رو گوزه هاست ایگو همه بهونه رو تو تکنی به اون اگه تکنی تا با درخت بخش درخت درخت بابو اخلاق نوروزه چه سوز هیچ که حرف بس خودی یه واسیتیو نه تیکنی خانه میشون بی نه تیکنی خانه بی شریاری مونه مایا مای تبرع ما يتم بما يملا خصوص بس مای برع مانای بوسشه ها برو باش درخت رو بشون مای گزوش کاری خواب Tam یالو nasıl mal oldu tam buraya. آی سی بابی سرا برهوتی ماسک مای تو بچوکو سیکو ما یا يتم برا مانای بو کنای بوس کارو کنی تعمل ما خاطر راسي نزل بیا سیکو مای بشوکو مای بخوا ارو شریاری مونه اسمي ما باندو برا خون باتی دانشو بلش کن
بیا برو تا از اون باوی شرین نانمونه بیا برو بیا برو من ایت قرقیش شو نظر خود درخت بده بشونه از اون گزوش کاری خواب آنجا زوش بری میخوام از اون بیا از اون خواب به خلوخی دار برم میخوام هر ترس ما باشید چینو بگو بدش کن خب باشه خیلی کنی همین سوپاره در چه بگی تینیم شو بدش کن تو برو بای با اون کار داره رو اما کاتینا رو مرده خب نه من اگه پیاز زوش کار رو خواب اصلا زوش بری خوش گفت بیا برو بدش کن خواستم میامید کو حوصله زر بس نه از اون شهر بیار و نمو بگی شام قصرین یوتی بیا برو بیا برو نه بیا برو کو بدش آره زاتر رو بگی خب چه بود میخوام بیرون خواب بس بیامونه از اون یه بشه بدش کن من یه جو خوب تو برم بدش کن برو خب چه کنم برو بدش کن نه بدش کن بدش کن بخواب شو اینقدر تو میخوام میرو نه الان سیکو ها اول خستینای بیا برو بدش کن خستینای خب چه کنم میخواد درخت بشینه روزه یا برو بدش کن خسته و بی بنای درخت های روزه بیوتی نه برو نه شاخه روزه گناه اما داره یه سریده بیا بامو یه سریده چه کار الان نداشتی به بیا خلوخی بامو داره برا بدش کن برا صبر والله خواب بگم و ساز کوید براسم اوریگه برو ما آن خواهد کار چیزی ها، داشت خواهد چیزی خسته بی و روزه چند بی خسته بی تا این اون دشوی سوفا جان زیاد نه سخت خب من برام چه کنم واسه این تو خیلی نیستی حالا یه روزه یه بامو برو نه برو برش که شریاره هی بریزه مهونه اعصابونه خوچه برو اما والله بگم صبح خواب اصلا ما دخول شین هی پاس کوی میکنین اولو بگیرو حتی میاد باشه زنی تا بیان به اون سیکو آخه نیسان میتونم قصی خواست را میارم بشیار بابا خاصی زیرجایی مونه تخنوی بوده چه آره غیر آمدی چه خواست خودم ببرک همه بیرون سیت سال بیام خود تنای رو اینه چی تا انباری تموم بکنه اموری تا انا زاد ما بيجي تا شو تا دابي ماده کار داره تا ماده کار داره خب زاد نبي اخو انا بيمي شرايط مي تا دا خون داشته نه ایدهش که انباریش رو تموم کنه چه زاد جیرشون بده تا وامشون آزاد بچرده و سیخی اومد مدید قشنگ اومد دست که چی باید تو نخموته نه حالا با اون بیا خبر اینه دوش بره سی زاد و روز باز جیرش داستی انباریشو اما این نره خاطر برا وردی بس وردی مونه بس رو دو نه تو انا مطمئنم که داری به او دست شد چیزی بس کن سب تو که نریش ندی بیایی که مدینی خواب رو بسی نه بخوام بسی شما تو اتریش صبح بابا خاطر مثلا چی کار لیکنی انا میشو من تو میگم آنا میشو فکر کار من کنی میرو بخچشیام چشیام بخوام درشون راست کنم بیا میرو همیشه دو می آمیشو ایدهشی تا هوا خوش بود والا خوب زمین خوش بود تو چه کار لیکنی نه اون دست تو برو اصلا ما خوب ببرك كويسا تقارني بي من میگم خاطر نه ایدون ما سوی يوجد سامون لا تبديل بسي فينيسيوس لا ريسس
کردیم چه خبره بی تو بوس سوي نفسه فلنفتو یار به فوق نه درويسه بیت دلار کردم سامپا میگم میارش سلام میارش سلام میارش شله تا الان میشیدو میری کار کنی خطانونی هیچی کنی میارش میخوام اجازه سلام میارش سب سلام بابا بیا بابا چی سفاری با ایدم بیا دام کتو دست منید بیا هی آزاده میخوام آزرتنه حتی تو مبره کوه صبرت داشت حتی رای بیومی بای ما من نخواهد دنوسی مثلا نه، حتی تعارض بس اول. اليوم مال ايد البيصابة شو دنوسي همه يسوسه دنوسي خنواده سو يمشي دراچ باو گنی خبره که من دنوسي تیسوسه حیات نیکی روز عدل بساطه ایتن نیکی تمام روز بعد ایما تمون زحمت اون چشیدی بیام همون یک توی اردوش نیستی همون راحت نه یه خاص ببینی درد سمی از بیا از صفر شروع کنم بیسی خطا خود ها تبرع زمین بسون براتك باید چند سنی باید چند سنی باید چند سنی ازم بابا رسی کاری با سب کرده بیا اینو بدست بابا سفالی بیا اون خلا من اون خلا همین قطرت اون بسات از بیا شما خود ببرش انا دست شما کبرا یه شهر خونواده بود یه شهر تا زیریت میکنی سکنم مقصر خیلی ما قصرت سخوا مقصر منو بگو از اون زحمت چشیدیم تا اون سختی ما اونو چشیدیم یه چه ساختمونه دیگر داشتی برو هنگ بردی یه چه ساختمونه دیده آه ساختمون یاره ساختمون نردون قیمه خب اون زحمت رو چشیدیم بی کسی آدم از ایما از بی از صفر شروع کنیم باید صفر شروع کنیم وقتی گوش نجاری باید صفر شروع کنیم در یه تو شروع کنیم بابایی باشه با خودم برم
سیسی قدیه يو زمين غناص زمين غناص هو داخل بریزم لازم نتيجة بالريزش با فردا من سیسی اومد که باید چیز درم ساكوبا میشه چه خسته نبود میشه شما دام بریزم اشته پنش شما شما مثلا الان تو کارت چه برو شما بديش تو یا تا باشه بریزم شما تو بیا سوپال بیاد شما بیا کجا ایرجا بریزم لا سيفتي ها اي خاطر سيفتي كم رزناش بریزم سيفتي بيقول تخام بريسه بتشنو سيفتي بيريد بابا سفريا بابا سفريا فهمش وي بیا اینو بسو ما يصير سببه یه چی بیا چی وداري هنا ما يابو خنوا فاني یه چی بیا شما بام شو شو بيزو ايش بالي شو بتاعه هو كان فينيش والله طبعا بابا وطا حتى يكسر هذا طبعا وياه onu vasfetine kaldı ya. سيدي جميل من هبا Watch it, love boy. Oh, brat safi, zeri. Söyle bir şey. Değişim. Hayır. شو بترضني؟
اروپا همی که اشتباه کنی ها؟ با أنا دست لجنوري صومة أنا شيء تها هلا هاي جو اشتباه كني اروپا همی یا؟ خاص زراعة كني همو أنا ده زراعة شدي ده ما أولها كان فرزانة في تشيني خمونة خاسته كني خودی کردی خود بابا اتر واسه کنی تو أنا أوسقوني شردان اونو مثلا کارهای استشون رتبین یا دور باهاش کار انجام میدی مثلا یا ستا اونو هم کارشون تموم بچرده ایومن با خیال راحت ایومن بامو حالا خمو خسته بوی خمو تنایی رو به نایو چقدر تموم میکنه؟ چند طولی چشه؟ یا نه؟ نه گازی میشه نه برقی نه اوی زندگی لیش از اون چادر بیای بزنی چادر زندگی کنی مثلا چی تنو از اون بوی سختی وقتی همون پارسال گوش نمیدوتی الان ده تشویل بیان الان باید سختی بکشی نونی؟ همش رو با بدبختی و سختی و بیچاره‌ای بود بله وقتی گوش نداری آره ما چه داریم بخمون نه قولی نه درف دولی که بخوایم به همین تار زندگی کنیم چه داریم؟ چرا میسونم نه قولی بیشتری خواهی قولی فعلا بیا از اون از صفر شروع کنی این همه سختی بچشی از اون بیا از صفر شروع کنی آقا چرا از کنید بایی؟ خب بابا سینه با مفرو بشان تو راست کنی؟ نمی‌دونی که با آسیب شروع کنی ها؟ گوش نیزاری ها؟ این آخرت پا نواسان ده نگران تام اینو بود پایسی نواسان با او خوش دلش نیخواست شما زرا کنیم بیه سیه میه لد بازی دراره دلش خواسته شوسی چه تا چه شوسی؟ این چند ساعتش و این ساعتش یاسی خواستن پا واسه چه کنه؟ فعلا خشونه بیکاره بیکار بیان 100% یومن باب اگر بیکوین بریشه بیکار نیست اگر بیکوین بیداری میشه بیکار نیست مشه آلیا بریز عملیات یا نه؟ بس همون سنیو بیچوک رفتیم و ملت که از این شول همه چیز زندگی لیش این چردیم زندگی چردیم همون سنو بود از اون تمرین مثلا یه خورده خاص اون راحته بود از اون بسیم سختی با همون تنو بود وقتی گوش نداری با همون تنو بود بریزایی؟ بقیه بازی رو کنم بازی چه بزن حالا بیدمش واه بس فاریا بو همسا این خیلی زراکنی و خشی و خوبی نه چه خوب ظرف ترچی دارم نه ایما چند ساعتی زندگی کردیم با احترام ایدون داشته بود با احترامشون بدارم البته چند ساعتشون الان خواهم باید تو راست کنم الان تو سیکو هایی بحث زراو بیان تو شر اون بود آقام ولی بود مزاحم او بود حتی چیزی بود زاهم بود هم ظلمه با او در کلش نیخواد چه خمو بیه ولی بود آخر چه ما خمو پشوی مچی سی همیه ایسی که مردی لزوزی که دیگه مردی نیخواب رو
بابا از اون پا برو سفر بیاری بابا خانم برو سفر بیاری از اون اتری بی وای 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 برو فهم سمی مثلا اگه بخوام بس میارم بگم اون داد صادره در آورده که بیاوری ده خطا خود قرمه که بگی خبرن سال بسونم سال میخوایم چی همین خوش بس یارمونه داد صادره در آورده ده خبر کو صار خوش اون تا دو مایده ایران کو دو سه مایده ایران می تازه این ما به کرچه نیاری یعنی کرچه دنی خواب بس بیاری همین چی گفت سال نیارم همین خوش بس ناراحتی پیش یارمونه بو یه تیگو از کار دایی بی بو ایگم دلش میخواست و هزراو بود مثلا خوش بو نیاره این یاره بابا بابا همسر ایما باید ندی با همون تا بتونی کار پیش بریم سیکو ایما از اون سالامی به بدنه بپتیم ناراحتی این میامونه که با همون اوسه بارتمو بو باشو بگو بیا با همون نگاه چه ناراحتی بودم نه همه چه گود سالن یارم باسی بو چونه حقیق کنه ناراحت بونه چی با دایی با همون بو بو با همون بو مدی با همون بو از کاری مدی چه سیمان ساخته با همون بره تا بته این ساخته من راست میان چه حالا برای بخاطر خمو مری به او واسه به سامن او ازیرو دونو چه سر نو هند زرشو میبو همین زرشو بو حالا نواسای خبو بسی شردیم رد دونو رو بحث کنه خوشو اما چه مقصدی دارم تو مثلا سه چند بودی دوشی چیگی خام رمزرا ست بی مثلا دو تا ساختمون از روی ما زامو بی قشنگی زنده بونه چن باید جوابو بهتره اما دلو نیخواه ناراحتی زراو چند ساعته های زندگی چردی بو من دلش نیخواه چه زراو من خوش معدی دونو بحث چردیم بس نکن بتا سر بگو کام این نماز کنی آمون قول بزرگ عجیبه یه چیزی بگو بعد شان فایشان خیلی خوبی خیلی خوبی حبيبات أصايا رجال شعب قصص دخل قوي كده بعدی خلاص اول چیزی که من رو خلاص اصلا اول چیزی بعد چه داد برام الان بچه خود تانی مازه میکنم خب آیا رنگون آسان تماس آیا ناراحت و بیان که میخواستی میخوام برای اصلا میخوام با تمرین هر چی شب تمرین شدیم آموزش زاد روزا سوال هر چی شب تمرین رو شروع نمی‌کنم اون روز تمرین که خواهم برام این وقت که میلیون داره که میلیون بود تمرین که خواهم برام زاکا شب سبی خواهم ساختم درست کنم است آرون روزش حالا روزش چه یا نزه الان اون ناراحت و نرسه ماسون خب من میره کو کارت نه الان این کارت میچنن این وقت الان تو بالا آورد بیشه بدون فاطمه تو خواهدی و اصلا زای خوشی خبر است درس هیچ کنی رو داریا چه میلیون بود یه غذا راستی که تو لباسه بود نشونه اونه بود دیدی که تماس خبر داشت میره خونه نیخواه بریش برای اصلا نیخواه اصلا باش برای اصلا من بود باشون نبود حالا زحمت چشیه بو خیلی میبود تو اصلا این فامیل خون و جرخون اون اصلا
زشت سیمون هیچ خبری مخنده نیست، هیچ خبری نیست. دیگه آقایتون باشو زحمتشی کار کردن همونه هر که بخواد سرزنش کنه اول بار تمرین سرزنش دیگه آرون روزی بینه وقتی میشه تو خیلی زاو آیا دیگه چه بیناشه آیا چش وارد چی بردی خیلی بیشتر سرزنش کنه ما خیلی بود باید میگم می تا فرصت ما قدم یه چه میگم نونه بگو واقعا یه چی های بود بالا واسه تمرین خواستم زاو اصلا موضوع بود هستی شده تمرین در رو شد تمرین حتی باشو کار کنم حتی باشو کار کنم معلن آنکرنی رو موسی میبینم کار کنم چی برای کار کار کنیم ما خواهد تا کار داریم که چی کار کنیم کار کنیم چی رو تا کار کنیم همین هر چیزی و سر موقع خود الان اون زمان واسه خانم این درست کنه که خیلی بده هنرش بند بارونه ها میگم هنرش بند بارونه هست ایمان دوریم چرا میخورده این مقصره چی توندی خالی چی تو خود برای همون چی که تو راست کنی ولو به اشتراحی ولی خب اصلا هست اختلاف بس میونه ما هم شده باعث تمورست شد ما زحمت چی دیگه مریم باش به وقتش که باشید زشت سیمو صحبت چه مخالف ما الان دیگه الان ما خود هزار تا الان مشغله کاری داریم نیتونیم کار بکنیم ما صبح نیگم تمرین نخواستیم اون دورش من نخواست من نمیگم ما نمیگیم خیلی الان نیدیمش برده الان نیدم برای اصلا الان ها تا الان تلیش کنه اسبوعی خرد يا زين جابوا انهم بريز داخليات يا انهم بريز داخلي السيارين هذول السكتو نوبت بخیر آیا نمیدیش ها آیا به نوبت من بخیر اه قدي بالي وايد تعال بينهم كمية أبو السكت